نماز جنازه جمعه صدی صاحب خنده شد دوسته محمدی چی شد؟ محمدی بود. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا اله الا الله. بسیار کلان تعداد مردم که اینجی جلسه از اونش که این طرف شدیم بس زنگ میشه. रिटायर मेजर असद साहब मुंजी का जनाजा शरीक हसन कब्रिस्तान बहिश्त ज़ैनब और इना लिखेस्ता जनाजा रा मैरन जी और बसर कलान तादाद मरदूम के साथ शरीक है सबने जनाजा हाजी सईद चीज़ा सादात सईद सादात आगा मिंजी शिश्तन चेयरमैन हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी खालिद हज़ारा साहब हम शिश्तन जी मेजर असद साहब रिटायर ومحمد الجواد إمامي وعلي الهادي إمامي ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة ثم اعلم يا عبد الله وابن عبد الله ثم اعلم يا عبد الله وابن عبد الله ثم اعلم يا عبد الله وابن عبد الله إن الله تبارك وتعالى نعم الرب وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم الرسول وأن عليا أمير المؤمنين وأولاده المعصومين الأئمة الاثنا عشر نعم الأئمة وأنما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حقا وأن بعض من في القبور أفهمت يا عبد الله وابن عبد الله أفهمت يا عبد الله وابن عبد الله أفهمت يا حاج عقاي بزرگوار حالم بزرگوار أسدي ثبتك الله بالقول الثابت وهداك الله إلى صراط المستقيم
عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمة. اللهم جاف الأرض عن جنبك واسعد بروحي إليك ولقي منك برهانا. اللهم عبدك عباس، اللهم عبدك عباس، اللهم عبدك عباس. اللهم وارحم غربته وآكل عصرته وآمن روعته. اللهم بحقك وبحق محمد وآل محمد بلغ روحه بوادي السلام مع الصحة والإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. آقای اسدی دوستا شیخ نام شما سر؟ ما شیخ بهادر حسین موحدی. خب درباره جمعه اسدی صاحب کم بگین که چه رنگ شخصیت داشتن و نه شما خود نزدیک از اونا بودین؟ ایشون یکی از علمای ممتاز، کمزور بگین سر. ایشون یکی از علمای ممتاز و سرشناس کویته بلوچستان بود. مسئول و مدیر جامعه امام صادق، خدمات شایان و خدمات کثیری را در شهر کویته در داخل بلوچستان انجام دادند. در شهر کویته همین مدرسه جامعه امام صادق که حالا وجود داره در حدود 75 نفر طلبه فعلا وجود داره، مشغول تحصیل به سرپرستی ایشون اداره میشود. و همچنین در بروری اسپیتال امام خمینی که تأسیس شده در حدود 15-20 ساله که مشغول کار فعالیت به عرضم حضور شما سرپرستی ایشون و عرضم حضور شما به همکاری دوستان انجام شده و حالا مشغول فعالیت. و همچنین چندین مساجد دیگری در بروری فعال و که مؤمنین در اونجا مشغول عبادت و نماز. و ضمن در حدود 20-25 سال بعد از قضایایی که در دور اول طالبان بامیان حمله کردن، کشتار انجام دادن، در مزار شریف همین کار کردن، مهاجرینی که از اونجا آمدن، یتیم هایی که از اونجا آمدن، آقای اسدی منزل هایی را کرایه کردن، در بروری اینها را جا دادن و سرپرستی میکردن که الحمدلله الانم همون زحمت هایشون سبب شد که دوستان همکاری کنه. فعلا دو تا ساختمان بزرگی که دارای 25 واحده 25-26 واحده مال یتیما برای یتیمان در بروی یعنی پکه ساخته شده، پخته ساخته شده، ایشون سرپرستی میکرد. الحمدلله فعالیت های خیلی کثیری در داخل بلوچستان داره. چندین مساجد، مدرسه در دیر مراد جمالی وجود داره که به نام جامعه امام صادق زیر سرپرستی ایشون که فعلا یکی از شاگردان ایشون، شاگردان مدرسه امام صادق اونجا سرپرستی میکنه. اینا کارهای مختصر خیلی خلاصه‌ای بود که از آقای اسدی انجام دادن. ایشون یک آدمی خیلی ساده و بدون ریا که کار انجام میده و مردم نشان میده، این کار نمیکردن. کار و فعالیت خودش انجام میداد اما محضاً لله به رضای خدا انجام میداد. غیر سیاسی بودن، بسیار خوب شخصیت بودن. ایشون در قسمت خیلی یک شخص مذهبی بود که دعای کمیل و ندبهشون هیچ وقت قطع نمیشد. دیگه در حدود 35-40 ساله که مدرسه را ایشون آباد کردن، جامعه امام صادق را، دعای کمیل و دعای ندبهشون همیشه جاری و ساری بوده که الحمدلله تا هنوز همین مسئله ادامه داره. بسیار تشکر. جور باشین، خوش باشین. جور باشین. زنده باشین.
خداوند رحمت کنه شعر بیا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. دوستا که دزمو سوشل ورکر ریتایر میجر اسد صاحب اینجا موجود هستند. دیگه گفتم از اینا پرسان کنیم که برای شخصیت جمعه صدی صاحب که انتقال کردن اینا چی میگن که چی رنگ شخصیت بود اینا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام آقا، مهربانی شما یک دفعه دیگر یک بار دیگر که موقع دادین که ما اظهار خیال کنم. اینجا ماده امروز که است برای تشییع جنازه آقای اسدی دیگه اونا بسیار خوب پرسنالیتی بودند ماشاءالله که است خدماتی از اونا برای دین و ملت از مو بسیار زیاد است. پرینسیپلی جامع امام صادق بودند و در بروری امام خمینی هسپیتال هم که است اونا که است سربرایشی بودند. دیگه خدا اونا را مغفرت کنه، درجاتشی بلند کنه. آقا جان ای هم یک چند پیغام است که برای امی مردما کی تابالی ای احساس نداره که امی دنیا منج ممنه اور ای حقیقت است از مخ گفتویا دنیا منج ممنه. دنیا که است بالکل ایج به اعتبار است. آجکل خصوصا مولا علی امیر فرموده بود که در آخری وقت ایتر زمانه مایا ایتر وقت مایا که تو یک دوست را قچی شاو ملاو مشنی که صبح معلوم مشنه که او شاو فوتم کدم و تدفینم شده و امیتر که صبح که ملاو مشنی بس پیشین مردمان مگه او خرافته از دنیا خدا مغفرت کنه. دیگه از این خاطر که است پیغام از مامیه که یار توخ کنین انسانیت را مد نظر بگیرین، شرافت را برای مردما شرافت را همیش که است از دست ندین. برای مردما برای مخلوق مردما اگر یکو کار نمیتنین، اگر یکو سوشل ورک نمیتنین، اگر یک معمولی چیزا نمیتنین، مگر بازم مهربانی شموی برای مردما کم از کم ظلم نکنین. بس آقا جان خوبصورتی امروز ای تشییع جنازه ای است که تمامی مردما بالخصوص اونا کی بسیار کلان جنازه بود. بسیار کلان اور امو کی مری قر دل ما خوش شد به خدا ایتر اتحاد و اتفاق ما همیش بارش گپ میزنم. مگر امروز کی ما دیدم خالق هزاره صاحب را دیگه مطلب امو آدما کی مذهبی نیست تمام شما بود برای تشییع جنازه بالکل بنیزی هیچ شک نیست. آقا جان که مو باید امیتر باشی، مو باید ویسا مطلب اتفاق اتحاد داشته باشی. مگر امروز بسیار دل مخوش شد حقیقت است. ٹھیک اختلافات نظری یا اختلافات نظریاتی خو اپنی جگہ لگا مگر یار در تشییع جنازه ایتر عالم یا هر کس کی باشد، چاہے وہ عالم باشد، چاہے سیاسی رہنما باشد، چاہے مذہبی باشد، او باید ایر اتفاق و اتحاد خود نشون داده باید همه شامل شونی. دیگه ای آقای بسیار خوب تشییع جنازه شده اور عالم یک قدر رش است در جامع امام صادق یک قصر رش ماشاءالله که تمام تقریبا دیگه پورا آزرا اور اهل تشیع تمام اینجی جمع است. دیگه از ما خینمی پیغام است که خدا شیرا مغفرت کنه، جنت نصیب کنه اور مور من حیث القوم مو آزرگور خدا کستا اتحاد و اتفاق بده آقا جان دیگه. از این معلوم شد که اسدی صاحب یک غیر متنازع شخصیت بود، بسیار کار کرد برای دین، برای چیزا غریبا یتیما اور بسیار یک خوب شخصیت بود که قص کلان جنازه بود. همین طرح آقا بیخی کلان جنازه بیخی خوب شدگ اور بسیار کستا دیگه مطلب بسیار زیاد خوب کار شدگ اور امیر ما توقع مونم که انشالله آیندم که هر کس کی فوت کرد چاہے وہ سیاسی مذہبی ہر چیزا باشد باید انمی تر دا عزت و احترام او را کستا باید تدفین ششنا. جور باشین سر. مہربانی. تھینک یو سر. اوکی اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.
दोस्ता वीडियो रम अमीन जी एंड बनम और उम्मीद दूँ कि वीडियो कैसा ज़रूर खुश हुआ माया मा कोशिश नूम कि खूब से खूब तर वीडियो बनाई शुमो जोर गनम दोस्ता और जोर बाशिन खुश बाशिन खुदा तमाम शुमर दा हिफ्ज़ व अमान खुबेला सलामत बाशिन दोस्ता।